سلام و درود. امید که جور صحتمند باشین. ویدیو امروز ما شما درباره ویندوز نمودن کامپیوتر می باشه که ما چطور میتونیم کامپیوتر خود ویندوز نماییم. خب ویدیوهای دیگر از طریقه بوتبل نمودن فلش هم در کانال یوتیوب خود گذاشته. شما میتونید که از این کانال یوتیوب ویدیوهای دیگر تماشا کنین و این درس سوم ویندوز نمودن کامپیوتر می باشه که ما از طریق بوتبل ما میتونیم کامپیوتر خود چی کنیم ویندوز نماییم. خب ما یک روش دیگه هم میتونیم که از طریق لینکس که از طریق برنامه VMware Workstation ما میتونیم به صورت مجازی کامپیوتر خود چه کنیم ویندوز اینستال نماییم. خب طریقه سیستم عامل ویندوز که از طریق کامera ریکارد کردیم. شما میتونین که با لینکش در دیسکریپشن ویدیو بگذارم، شما برین اونجا ببینین و این ویدیو ما در رابطه با ویندوز نمودن برنامه لینکس که برنامه VMware Workstation می باشه. خب میریم ویدیو را شروع میکنیم که چطور و چگونه ما میتونیم که ویندوز لینکس ادامه بدیم. ما میتونیم که با دریافت این طور ویدیوها میتونیم در صفحه یوتیوب تکمیم تکنولوژی محمد ابراهیم این برنامه هایی که شما میبینید فیسبوک، یوتیوب و اینستاگرام میتونین همین تکمیم از سرچ نمایید در اپلیکیشن تان و ویدیوهای ما را دنبال نمایید. و همچنان اگر میخواین که ویدیوهای ما را به صورت عادی در فیسبوک بیننده باشین میتونید که به صفحه فیسبوک کامپیوتر ترنینگ شما مراجعه نمایید و ما را فالو کنین تا ویدیوهای ما را بیننده باشین و یک چیزی بیاموزید. امید که جور صحتمند باشین. با درس سمی ویندوز قرار داریم. مثل که در درس قبلی ویندوز نمودن کامپیوتر از طریق سیستم عامل خود ویندوز به شما آموزش داده بودیم و درس امروز ما در رابطه با VMware Workstation است، یعنی سیستم عامل لینکس. ما میتونیم که چی کنیم ویندوز رو شروع کنیم. چون اسکرین شات کامپیوتر زمانی که ما این اسکرین شات میگیریم از طریق مجازی بسیار به صورت عالی و خوب اسکرین شات میگیره که قابل فهم خوب میباشه. خب میریم برنامه خود VMware Workstation که ایره ما باید برنامه مجازی باشه لینکس باشه. ما ایره باز کردیم و میخوایم چی کنیم ویندوز خود ایجا اجرا کنیم. مثلا ما اینجا یک ویندوز را فلش خود بود کردگی دارم و میخوایم که چی کنیم در کامپیوتر مجازی را پیاده سازی کنیم. خب بعد ما چند تا به نظرم باز شده باز میکنیم و تپیسان میزنیم اینجا و اینستال دیس مانیت فایل و از اینجا میخوایم چی کنیم فایل خود ویندوز خود انتخاب کنیم که تاتی شما برای ما ویندوز و این بالای دیسکی خود و بالای دیسکی یا پایان میدیم. بالا دیسکی بی خود کلیک میکنیم و میخوایم که چی کنیم ویندوز خود هر ویندوز که خواسته باشه یا چی کنیم میتونیم فکر کنیم بود فلش میباشه. از اینجا میم ویندوز باز میکنیم و میخوایم که کامپیوتر ما را ویندوز 10 اینستال کنیم. این برنامه مجازی ما. خب من موقعیتش درست است. کلام تغییر ایجاد نمیکنیم. فقط میخوایم که فایلش رو انتخاب کنیم و نکس بزنیم. خب هاردیسک ما 60 GB هاردیسک ما را در نظر گرفته و 2 GB رم ما را و 2 CPU ما را به خود اختصاص داره. اینجا انتخاب میکنیم که مموری یا رمش 2 GB درست است، پروسسورش هم 2 درست است و چی را دیگه انتخاب میکنیم. خب کدام چیزی دیگر نمیرسه باشه تشکیلی و چیزاش یا درست است و یا چی میکنیم کلو میزنیم و داخل فلش است و منتظر میباشیم که این فایل ما در دیسک ما ایجاد شود و کار کرده رایید. خب خب در دیسک ما کافی شد و میخوایم که چی شود اجرا شود. دیگه
سیستم عامل لینکس هست که به برنامه مجازی میباشه اسم باز میشه. در ویندوز هم برای ما صفحه چیز اسمه ویندوز में हम तेईस में सिमिलर वर्क स्टेशन में या लोगोई लिनक्स में ما در حال کار است. یک دقیقه زمان رو میگیره. خب بین باز شد این درست میکنیم و ویندوز که زمانی که ما میخوایم به کامپیوتر خود ویندوز کنیم فلش بوتیبل خود در کامپیوتر خود وارد میکنیم و اگر کامپیوتر ما مثلا مدلش فهم داشته باشه مدلش آسوس باشه از طریق تکمه اسکیپ وارد ویندوز میشیم و ویندوز ما رو بالا میره و کامپیوترهای ایچی همچنان با کلید F9 و کامپیوترهای دیر با F12 ویندوز ما رو که میکنه بالا میره. زمانی که ما فلش خود را کامپیوتر ما وصل میکنیم یا متصل میسازیم F12 برای کامپیوترهای دیر زمانی که روشن میکنیم کلیک میکنیم چند تا کلیک میکنیم که تا چی کنه این صفحه ویندوز ما را شما بالا بیاره. چون ما با طریق سیستم عامل ویندوز برای کار کردن توسط موبایل یک ذره ضعیف‌تر بود. یکی از طریق مجازی و لینکس گرفتیم که بیشتر به شکل خوب و عالی فهمیده میشه. اینجا لنگستت و زبانش از سای کیبورد ده یا به یا کارنامه داشته باشیم لینکس میزنیم و اینستال میزنیم. خب ویندوز ما باز شد. زمانی که ما در سیستم عامل ویندوز هم همه قسم اجرا میشه اینجا ویندوز از ما کدام سایت خواب میکنیم همین اولیش درست است استاندارد سایت خواب میکنیم و کلیک کرد میزنیم که ویندوز ما اجرا شود پیش برود کلیک میکنیم و زمانی که ما در ویندوز اینجا دو مرحله می داشته باشیم آپدیت اینستال ویندوز آن سیو فایل زمانی که ایره ما انتخاب کنیم زمانی که کامپیوتر ما یک ویندوز می داشته باشه و ما میخوایم که ویندوز رو چه کنیم برای رسانی کنیم و ایره مرتب میکنیم یعنی ویندوز ما چی میشه یک آپدیت جدید میشه و فایل هایی که در داخل ویندوز ما میباشه این فایل ها از بین نمیروند و ما خواسته باشیم custom install ویندوز اون یا ادوانس زمانی که ایره ما کلیک کنیم میم همیشه ایره انتخاب میکنیم زمانی که انتخاب کردیم چیزهای ما کلان فرمت میکنیم و دیسک ما چی میشه فرمت میشه. همیشه ما نباید اپدیت کنیم باید ویندوز خود چی کنیم جدید کنیم تازه انستال کنیم. خب میایم اینجا یک نیو پارتیشن میزنیم که یک پارتیشن جدا به ما ایجاد شود تا ما بتوانیم چی کنیم ویندوز خود مثلا این درایو پارتیشن سی فکر کنید ویندوز درایو سی کامپیوتر تان میباشه سیستم عامل ویندوز تان میباشه میره می فرمت میزنیم زمانی که فرمت کردیم دیسک سی تان کلان مواداش از بین میروند و اینجا باید کدام چیز دیگر کار نمیداشته باشیم درایو زمانی که درایو ما پیدا نمیکنه ایره میزنیم ریفرش درایو و دلیت درایو ما رو دلیت میکنیم فرمت میکنیم و پارتیشن یک پارتیشن جدا برش اضافه میکنیم. خب میایم نیکس کلیک میکنیم. خب زمانی که نیکس کلیک کردیم ویندوز ما در حال اجرا میباشه و آهسته آهسته شروع به حساب کردن میکنه که ساعت تکمیل شد و ما میتونیم که صفحه های سیستم عامل لینکس شده تماشا کنیم.
خب دوستای عزیز، در قسمتی قرار داریم که میخواهید که کشور انتخاب کنید. یونایتد استیت درست است و یک یاسا کلیک میکنیم. جست مومنت یک لحظه صبر میکنیم که تمام شود. خب اینجا آماده که کیبورد شد، زبان کیبورد انتخاب کنیم، اما انگلیسی درست است. یا ما بعد از اون میتونیم که اسکیپ میکنیم. بعد از اینکه ویندوز ما تمام شود ما میتونیم که از طریق منوی استارت همش از تنظیماتش چه کنیم، از ستینگش درست کنیم یا تنظیمش کنیم. I don't have اینترنت نداریم و اینا میخوایم که تمام شود. خب connect now connect white step. ما میخوایم که با ستاپ بیازی انتخاب میکنیم که با ستاپش تمام شود. یعنی منظور از این گپ ای است که نمیخوایم با فایل که دانلود میکنیم از تمام شود دانلود کنه دوباره و از ستاپ کلیک میکنیم که از طریق این ستاپی که ویندوز که ما در اینجا اینستال کردیم از طریق تمام شود. نامش خب با حرف کلان میگیریم، کپسولا فعال میکنیم، محمد ابراهیم و نیکست کلیک میکنیم. گفته نام پی سی خود انتخاب کنیم، نام کامپیوتر خود و پسورد انتخاب کنیم. من 4 تا اسپیسیس انتخاب میکنم و نیکست میزنم و کانفرم پسورد دوباره پسورد رو دوباره گفته تایپ کنیم. خب نیکست کلیک میکنیم. سکیوریتی امنیتش است. خب امنیتش میباشه زمانی که رمز از پیش ما اشتباه میشه یا فراموش ما میشه. کلید ها رو به ما آورده که ما بتونیم دوباره رمز کامپیوتر خود بازیابی کنیم. خب کدامش انتخاب میکنیم؟ What is the name of the first school؟ خواهی گفته اولین نام استادتان که در مکتب چی بود؟ یک چیز میزنیم. ما یادم نیست که اولین استادی که در مکتب داشتیم کی بوده. خب احمد میزنم، مستر احمد. خب نیکس میزنیم. به این سوالا پاسخ میدیم و کسی که خواسته باشه به صورت درست چیزاش به یادش باشه. این سوالایی که اینجا پاسخ گفته میشه به یادش باشه. پس نیم یا گفته what's the name of the city where you born؟ شهری که شما گفته تولد شدین کجاست؟ خب نهرین میزنم چون ما در نهرین تولد شدیم. نهرین. نیکس میزنم و یک سوال دیگه شما مونده که ایرم خلاص کنیم و بریم. خب گفته what's the name of the city where you present met؟ گفته در شهری که شما والدینتان ملاقات کردین کجاست؟ من اینجا میزنم. خب بغلان چون ولایت خود ما میباشه. خب اشتباه باشه کپی نیست. نیکست کلیک میکنیم و میخوایم که جلو بره. خب اکسپت میکنیم. لوکیشنش فالو باشه. find my device. خب یا با این برنامه به صورت دیفالت میمونیم، غرض نمیگیریم و اکسپت کلیک میکنیم که مرحله دیگر را پیدا کنیم. خب کامپیوتر ما روشن شده رئیس سلام داد و یک چند دقیقه دیگر گفته برای شما آماده میشه و ما باید صبور باشیم و صبر کنیم که چی شود کامپیوتر ما روشن شود. Don't turn off your PC. گفته کامپیوترتون خاموش نکنید و منتظر باشین که ویندوزتون تمام شود. Almost there. همش تمام شد و خب خب ویندوز ما تمام شد. این هم از ویندوز ما که به ما
برنامه لینکس ما باز شد و ما خواسته باشیم هر نوع اقدامی را به ایجاد میکنیم اجرا کرده میتونیم. و براتون گفتم که شما میتونید که نامتان تاریخ و یا زبان چی را کیبوردتان تبدیل کنید. میتونید که setting بیاین اینجا نوشته کنید که لنگویج، بیاین اینجا نوشته کنید لنگویج و میتونید از این زبانش هم داده هایش از طریق settingش کنید تبدیل کنید. خب تشکر از اینکه تا ما با اینجا تشکر از اینکه ویدیو ما رو تا اینجا دنبال کردیم و تماشا کردیم. قبل از اینکه ما با شما خداحافظی کنیم کانال یوتیوب ما را سابسکرایب و لایک کنید که ویدیوهای تازه که میگذاریم شما با خبر شوین و زنگوله را فشار بدین که همه ویدیوهایی که ما میگذاریم به نمایش بیاد برای شما. خب ما آفیس کامپیوتر وقت پروژه شده دیرتر باز میکنم. تکنولوژی محمد ابراهیم مومنی که مخفف شده است. همچنان از طریق اینستاگرام، یوتیوب و فیسبوک شما میتونید که ما رو دنبال کنید. ویدیوهایی که ما میگذاریم دو صفحه آدرس فیسبوک می داشته باشیم، یکیش کامپیوتر ترنینگ است، یکی دیگهش تکنولوژی M.E.M است که از دو صفحه فیسبوک میتونید ویدیوهای ما رو تماشا کنید. تا ویدیوی دیگر خدا حافظ و ناصرتان.